صدای تشویق خیستی. بابا چیزیست سلام دوستای خوبم، خدا کنه جور آرام باشین. خوش آمدین به یک ویدیو نو. تشکر زیاد از همه دوستا که مرا زیاد سپورت دارن، سابسکرایبرای نوم. خوش آمدین به چنلم. تشکر که خدر مرا سپورت دارین، کامنت های مقبول میمونین. این از دوستایی که میشه خواهش میکنه که من مراد زیادتر نشون بدم، به خاطر که اولادایشون زیاد انجوی میکنن مراد میبینن. من کوشش میکنم که مراد زیادتر نشون بدم در ویدیویم. این فکت ما فرزاد گفتم نام چنل خود چینج کنم لیما مراد بانم. فرزاد هیچ کس نمیبینم، فرزاد در ویدیویم صحیح نیست. دوستان که میفهمین در استرالیا گرمی است. باز گرمی از این جهت است که امت شدید گرمی یک روز میشه، برای صبحش هوا خوبتر میشه، یا از طرف صبح هوا سرد میباشه، چارش بسیار گرم میشه، like even 38-39 درجه میشه، اما گرمی میباشه دیگه. امصبح خواستم که با مراد پنکیک پخته کنم، از خاطر که دمی چند روز زیاد پنکیک یاد میکرد، پنکیک زیاد دوست داره. سو خواستم برش پنکیک پخته کنم، بجاره که یک کندلک پف کنه. من خواستم برش در سر پنکیکش یک کندل بانم که انجوی کنه، پف کنه. سالگیری کسی نیست، من تو از خاطری که خواستم مراد انجوی کنه ساتش تیشه، یک دونه کندل سر پنکیک برش موندم. دوستان من بر شما نشون میدم که من چرا پنکیک جور میکنم. اما یک چیز بسیار مهم یادم رفته، بیکینگ پاودر یادم رفته. به خاطر که من آرد پلین استفاده کردیم، سلف رایزینگ نیست. سو وقتی که آرد سلف رایزینگ استفاده کنین ضرورت نیست که بیکینگ پاودر پرتین، اما وقتی که آرد عادی استفاده میشه باید که پرتین، از خاطر که او کمک میکنه که پنکیک خوب همون فلافیگک دبل بیایه، نرم. اما من یادم رفت پور اد کنم. خوب که یک دونه تیار کردم دیدم که او فلافیگک نومد، باز یادم شد اما نو وقت شده بود. من جست تیست تیار کردم، خواستم که خلاص شود دیگه. مراد زیاد میپل سیرپ خوش داره، مام زیاد دوست داره میپل سیرپ. Put some fruits. Birthday kids, turn the TV off. TV off کو. Bye بگو به TV. Bye. Hang on, پف نکوله. پف نکو بابا.
مراد already پفش کرد. آفرین دور باش. زیاد خوش داره که کندل پف کنه. Let me see. Good boy. Happy birthday بخونیم. Happy birthday کی است مراد؟ Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Bibi, play. Bibi, bee. Bibi. Woohoo! Yeah! مراد مامان بوف کنه؟ Can I do it too? یک جای کنیم؟ Yay! Ready? Set. Mama. جانه ماما. مش ماما پیش بشینه؟ Okay. Ready? Set. Go! Yay! Well done. Okay. مزیشو میبینی؟ میخوری؟ بس از بابا. Okay. نالی چند دفعه ازی باید بکنیم. Okay. یک دفعه آخر بکنیم. خب؟ دیگه نه. خوبه چیم؟ Just one last time. Okay. Go. بفکو؟ Go. Good job. Well done. بس خلاشت خب؟ Okay. Finish. بیا که بخوریم. بخوریم because کافی ماما یخ میشه خب؟ Is it yummy? مرک باید کات کنم. Good boy. Do you like pancake? Oh. اول کمشو بخور. Oh my goodness. کلش خوردی که ماما حفظم؟ من بخورم؟ باش نفته بابا. تو دادانو میکنی؟ اوکی بتی. That is so yummy. Thank you بابا. مرک باید کات کنم؟ Good. من باید کات کنم باز تو خورده برو. Cake. کیک کات کنم؟ Okay. Can you say pancake مراد؟ بگو pancake. باشکی زیاد کنم. مراد مشقاب مرا بتی؟ مشقاب تخمه بتی؟ Give me the plate. اینی ده بتی. Well done. I'm just gonna have some scrambled eggs میخورم. Rod loves cottage cheese and بادرنگ. Okay. ما نان خود انجوی میکنیم. باز بخیر پسان میبینیم دوستا. آرام بچه. دوستو نپی بک یا دایپر بک به بیبی یک خواستم امروز رسید and یک کیوت نوتم برام موندن سو ما بخیر باز میکنم سو اکسایتد ما برای زیاد ویت داشتم که چیزای بیبی یک بخیر پک کنم درست کنم so I think you received the شسته anyway این رو باز میکنیم میبینیم بخیر که همون چیز است که ما خواستیم یا نه باید دوستا یادم رفت که براتون بگم که از جایی که خواستیم به نام میلک اند پاپی نامش است استرالیان برند است در خود استرالیا سو خواستم که ازشون اوردر کنم ریویوی خوب بود ازشون دیگه ببینیم بخیر کوالیتیش چقدر است دوستای کمی که قیمتش بالا بود اما بد نیست بازم فعلا زیادتر نپی بگز قیمت شده اما ای به خاطری که کمپارتمنتکای خوب داره به خاطر بوتلا و یا جدا دیگه از خاطر به نظرم یک اپشن خوب بود این دوستا باش میره باز کنم که یک دسته هستم چه یک رنگ مقبول داره I'm so excited okay, بسم الله مراد کجا میریم؟ مراد where are we going؟ کجا میریم؟ مراد میبریم swimming بچه خوشت میاد swimming
میخوای ده اوساتری کنی؟ No. No? I'm sure که خوشت میاد. Can you smile کو با کلگی؟ با کلگی smile کو مراد؟ Daddy, nothing. دوستا ما ایره به سویمینگ اومدیم از او میترسه اینجا قرار ششته ساتری داره ما نخ پیسه میدیم but it normal است first session اول session میترسن so it's okay خیره مراد بریم؟ No, this is a different one. Here, از این برند است فرزاد Breville's, but از ایش نمیگیرم It's a good price, isn't it? 339 339 جون ماما آقا چی؟ دوستو کسایی که مرا از سال پیش ویدیوی ما فالو دارن شاید یادشون باشه که من سال پیشم اومده بودم در سیل آخر سال سیل کریسمس میخواستم که یک کافی ماشین بگیرم اما من نگرفتم پارسال فکر کردم که شاید از اون ارزان تر شد اما نشد پرایسایش پس قیمت شد دیگه امسال تصمیم گرفتم که باید حتما بگیرم بخیر از خاطر که فکر میکنم امسال ضرورتم زیادتر است به کافی من کافی خور هستم فکر کردم که امسال تایمش هسته که باید بخیر یک ماشینک بگیرم که همیشه میخواستم بگیرم دیگه یک توفه از طرف خودم به خودم است فرزاد پیسش میته بعد امونیتش مهم است نه دوستا سو ما در دکان گود گایز اومدیم که ببینیم چقدر امی پرایس های سیلش چند است که ارزان شده So this is the other one. Which one? Black? I think من سیلور خوش دارم من میخواستم سفید بگیرم but then ماینم چینج شد I think سیلور میخوایم Yeah مقصد من میمه سیلورم که سیاه خوش است You think so? Oh no. این از دویش یک رقم است نه؟ but این چرا قیمت تره کم از این 15 با پمپیوم داره Pressure 2 liter یوم 2 liter 16 maybe به خاطر رنگش I think so هیچ میسترش نمیشه اینجا کش کم خورده شده obviously خاطر دیسپلیس but باید نوشه بگیریم یوشون بد نیست اما نه خیال که خیال است خاطر کنم خب چیش کم است سیتینگش کم است از این آپشن هایش نو فراتر هم داره شوخ چی میکنم pressing all the buttons that's the usual price I think Yes Baba Stop Baba In 2 seconds, I have to log back in. That's okay دوستان ما خواستیم که یکان دکانهای دیگه بگردیم ماشینای زنا رو ببینیم پرایس هایشون رو ببینیم میشه که کدام چیزشون فرق داشته باشه بعد از او باز تصمیم میگرفتیم که پس از اینجا بیایم بخریم یا از جای دیگه بریم شکر رو ببینیم واو ای اوکی فرزاد Really? What? یا خالی هستن از این که دو دیگه خوب Really? چرا خالی است؟ چی است بابا؟ فیش است فیش Yay! مراد بیا بردکو رو ببینیم ای فیش مراد look از این ترسید اوه چقدر کیوت است There's a rabbit مراد Oh so cute های کنید سلام بده دیگه I like it too.
دوستا ما دیگه جای رو گشتیم رفتیم خونه پس اومدیم دیگه فاینالی کافی ماشین من خریدم خدر اکسایتد دستم خوش هستم که بخیر استفاده کنم دیگه کمک تایم میگیره که من یاد بگیرم که چه رقم استفاده میشه بعد بسیار خوش هستم که فاینالی خریدم ماشین من Thank you. Yay! Let me see. تبریک تبریک مراد بخیر دیگه هر روز چای صبح نمیخرم دیگه بعد از این کافی صبح Oh, thank you. Wow. آفرین چی گرفتی؟ چیز؟ بچه نکویه چیه؟ ناخدا هم نمانده شاید کنید مرک میکنم. سکینجاش خودشون خوبش معلوم میشه. چیه؟ چه جا از مراد دوستا این کور به خاطر میز آشپزخانه‌ام از شین خواستم از خاطر که خودم رنگ ماربل که از اول بود عشق دوست نداشتم خوبش معلوم نمیشد به نظرم دیگه من ایره خواستم قدر مقبولتر معلوم میشه کل می آشپزخانه جمعتر پاکتر معلوم میشه تشکر از فرزاد که بیچاره ماندام بود برام در سر میزای آشپزخانه موند دیگه خواستم پیش از اینکه ماشین کافی ما ست کنم جایشه او رو اول بزنیم که ضرورت نشه که باز دوباره ماشین جایشه به جای کنیم که باز رو بچسبونیم سو آل دیگه ماشین واز میکنیم چیزایش جور میکنیم ست میکنیم دیگه بسیار خوش هستم با ماشینم Yep. چی میشه ایش که اسکرچ میشه نه؟ گفت میشه که سکرچ ها معلوم میشه sometimes. بعد رنگ سیاهش روزت معلوم میشه شاید حالی like دستای چاپ دستت میمونه نه؟ خیلی معلوم میشه. تبریک Thank you. I think this comes up. See? And then I think grinderش اینجا میاد. این شاید گرانده شدی باشه نه؟ Yeah, that's the one. That's the milk frothershas. I'll just leave it there for now and plug some cream. I got the new coffee there گرفتم باشه که من کافی رو نشان بدم. This is any coffees. اینو مثل سامپل گرفتم از کافی شاپ که در چیز فهمت میگه وقتی کافی شاپ زیاد خوبش هست so هم گرفتم سامپل که ببینم خوبش هست نیست so I'm gonna try this یک دونه تری باید بگیرم برای چیزاش what's this اینو زنون جست لاکرش خب اینجا گرایندرش لولش که چی اجاست میشه faster extraction slow extraction nice what is that oh brush stuff دوام داده برای سنجلت I think that's I think اینا پاکوریش هست باید بخونمش من باید کتابشو بخونم پیش از اینکه استفاده کنم I'm sure که help میکنه
Special from What is it? remove Removes hard hot water scale from pressure machine. خب وقت با کاری خوب است. Guys, my first espresso, double shot. Wait. So let's have a guess, Baba. Wait a minute, Baba. Chicken and quarter patty? No! Oh my gosh, Mark, what did you run, Doxy? What? Bye! Wash me. Mama, خانم شکر پاک شد دوستا. میشه کالای مورد موندیم که از باث برای برش کالایشو بپوشونم. امروز یک کمک اکتیویتی میکنیم از ABC. سوژ تاور برش موندم که بخیر برای کالایشو میپوشونم. باز او اکتیویتی رو میکنیم. AB میکنی دو بیش. EBO. اول بیش سرچوکی بیشی. Why? سرچوکی بیشی. Why? اوکی سرچوکی بیشی. Good boy. Why? سرچوکی بیشی بابا. Mommy. Yes, I know. Good boy. Okay. Ichias. F. Good job. F a bon. Huh? F a bon de Josh. Well done. Ichias. H. Good boy. Well done. Ichias. L. Well done. And then this. Well done. Ichias. No. Babu. Woo, good job. W. W. Oh, sorry. Cheat I'm sorry, Mama Mond. And How about this? Ichias. in the Good job. Bon. Okay. Bigger mama. Oh, fine, Baba. Walkie. Ichias. Oh, sorry. Mama. Yeah. G. Gines. Khaira. Asta. Sorry. Ichias. Okay, well, little baby Ichias. Ichias. D. Dida Bon. Dida Bon. E. No, Dida Bon. I need E as mama. Bokhuita. My Dida Bon. Where's D? What D? Yeah, where's D? D Kujos? No. No, focus now, Murad. No, Papa. Fish baby. D. Where does D go? What D? Yeah, paidok. What? Okay. Mama, help it, Kana. A, B, C, D. D. Good job. Well done. That's amazing. Okay. Urabon, Didabon. No, the other way. Offari. Good boy. It is. G. G. Well done. G. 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 Offari. Well done. Good boy. Ah. It is. E. Good job. E. Where E da kujomida? E da paido kujosha? I need E. Well done. Offering, Baba. No, say it. It was fine. Nene, the other way. E. That's okay, Mama Mikira. It is. O. Good job. O. Apple. No, O is for orange. Eight kumkari, Baba. Okay. It is. K. K. Good job. It's K. On the journey. Well done, Warad. You're amazing. It is. B. P. Well done. B. Good job, Mama. It is. U. You. Well done. U. Good job. Put the ball. Offering. It is. You're the draft? K. No. J.
Well done جیبون جی در کجا میره؟ Yes, good boy. آفرین جان ماما. Yes, good boy. ای چیز آفرین سی Good job. Well done. ای چیز Annie. یه بچه چی هست؟ Annie. آفرین Q. Well done. No, the other way. Yeah. Good job. Okay. دیگه روش گم کرد. از دیگه روش دیگه چیز بخونیم. Okay. بیایید دور کنیم. ایره بانیم سیز. نه تو باید به ماما بگویی من که بالا میکنم تو بگو کدامش هست. خب. باش. Where are the rest? No, boy. Okay. So I've got this. مراد ای چی هست؟ Why? Why? Well done. Good boy. مراد ای چی هست؟ B. Good job. B for ball. B. Let's see. I know. مراد ای چی هست؟ Then Yes. Good job. It's X. Well done. Oh, I know. Itchy yes. oh. R. Well done. You're amazing. Mommy. R for rabbit. Rabbit. Careful. Kimufta. Careful, Baba. Okay. One more. Murad itchy yes. T. Well done. آفرین بابا. دیگه چی هست؟ Like you are missing us, I think. Hang on, let me check. I know. Oh no, I'm an apple. Yes, it's yes. Mm. Good job. Oh Well no, done. I'm new apple. That's apple. A for apple. A apple. Can you say A? Oh no, apple. That's okay. Oh no, apple, but apple either. A gomas baba. A needs اینجا. To check. So, O, orange. Oh. يريك جويكو O for orange. يريك جويك مراد. Well done. Alright, دوستان من روی زیره باید پیش ببرم. دوستان باید بکار کنم. Good boy. تا که نانمو تیار میشه بس I'll see you guys in a bit. Here we go. And a cat. Cat. ایره بانی یک جوی؟ Cat. Lilo. Cat Lilos. No. Cat خلاص. No. Okay. شش مرد cat. Oh. Okay. او میارم بچه. اول ایره یک جوی کو ما برد میارم او. ایره بان. Mama. اوکی بیش من میارم. Mama. دیگه ای اما خودم که یاد گرفته بسیار برش خندی یاد گرفته دوستا هیچ آسان نبوده keep trying هر کسی که اولادش به سختی یاد میگیره نه تا اکتیو است نمو خدا ترای کرده برین خیره دوستاش لطفا مثل که درس میتین امروی طفل نخونین مثل اکساتری امرویشون مثلا پلی کنین در گیم چیزا و اونامت خوبتر یاد میگیره طفلای خصوصا مثل مراد که بسیار اکتیو است شوخ هستن توجه زیاد دادن نمیتونن فوکس نمیتونن باشن سو بسیار مهم است که مثل یک گیم یا ساتیری برشان یکان چیزا یاد بتین اما تو یاد میگیرن امروز درو بود I was like خونه بیبی میری یا خونه میمی he's like خونه میمی ابا میمی it's like okay مراد شو بگو ممنون باش بچه این رستوران mainly I think خوبیش داره سرزاد قابلی زیاد دوست مراد برو دارم در جایی که بیشی بچیم I don't know thank you مراد این چه فیش داره فرزاد فیش داره؟ oh کیفو بابا I feel like آشک بگیرم or maybe not I don't know
تیکا کباب، میکس کباب، شامی کباب هم دارن. مراد برده شد قابلی فرزاد هم اومد. فرزاد دیگه امروز دیگه چی فرق داره؟ باید لوک بسیم اون چیکس مولنگ هستن چی داره شیر میکنه تخم گرم مراد بیایید اون تخم یک نون گرم داره واه Is it gas? تو بشنو ماستو نشون فرزاد از کار اومده خوب گوش است. هستا زلا مونده تکه تکه نشونه دستای من رسایی کن It's okay, کاری میخواد کار Next try. دوستا دیگه واسه کد دو خوردن. It's nice and خوب یخ هست دوغشون. مراد خلاص شد. مراد دو نکردی. Thank you بابا. At least I جوش موند.